با عرض سلام به همه هموطنان، دوستان عزیزم. پیش از گفتار از شما خواهش میکنم به این نقل من لایک نگذارید، ولی اگر بسیار در شما خواهش پیدا شد شرح بنویسید. یک کف دعا با روح پاک دمیربیگ بفرستید، کفایت است. دل من هم سوخت برای دمیربیگ، برای یک آوازخوانی سرشناس، برای یک جوان مردی فروتن و خاکسار. ما همگی چند بار دیدار دیدیم. دیدار اولین ما در کاخ ملکه اتفاق افتاده بود. من در میز تنها می نشستم و اون نزد من آمد. با هم سلام کردیم و لبخندی کرد. گفت اکا اجازه هست بنشینم؟ گفتم بیا دادرم بنشین. هر دو نشستیم، فقط چند لحظه صحبت کردیم و او از یک ترانه من با نام پرنده های مسافر یاد کرد و گفت خیلی زیبا خوانده اید. من زمان نورسی هایم این ترانه رو خیلی زیاد گوش میکردم. بعد از این چند بار دیگر دیدارهای کوتاه داشتیم. دریافتم که خیلی جوانی، با اندیشه است، با ملاحظه است، معنی شناس است و یک آوازخوان نادر است. عجب دنیایی. من در این مورد نمیخواستم حرف بزنم، گرچه دلم میسوخت، هم برای خودش و هم برای طفلکان بی پدر ماندهش، هم برای همسری بی سرپناه ماندهش، برای پدر و مادر عزیزش که یگانه فرزند خیش را از دست دادن. ولی دلم طاقت نیاورد. علاوه بر این دیدم که یکی از دوستان فیسبوکی هم، جهانگیری رستم شاه، در صحیفه‌اش نوشته است در کودکی بابایم میگفت که حالا زمانی میرسد که مردم برای پول شده حتی شاید دین خود را عوض کنند. مرگ فاجعه‌ای بهرام غفوری، دمیربیگ عالیموف و ده شخصیت‌های دیگر اثبات کرد که به همان زمان رسیده ایم. کی میداند؟ دیروز پیش از جنازه دمیربیگ یک بلاگر نوار دروغین در کانالش گذاشت که جنازه دمیربیگ را بینید. چقدر اکثر این گروه آدمان بیناموس شدند. برای دو پول حرام یوتیوب حتی جای خواب همسرش را هم نشان میدهند. و یک بیشرف دیگر رکلام دارد که انا ببینید من همسرم را در زنا قپیدم. حتی در مرگ فاجعه‌ای این شخصیت‌ها برخی روزنامه‌نگاران هم به سطح افراط رسیدند. حالا تا 2 سال دیگر این قضیه را دنباله‌گیری می‌کنند، ده‌ها مصاحبه انجام می‌دهند و گویا سری مرگ آنها را فاش می‌سازند. ای مردم، همه چیز را با پول چی نکنید. واقعا معلوم می‌شود که از مرگ اینها اکثریت طبل شادی می‌زنند که مواد پولکارکنی پیدا شد. شاید اندیشه ما غلط باشد. این نظری شخصی من است. می‌نویسد جهانگیر و من زیر هر یک سطرش امضا می‌گذارم. هنگامه ساختن از مرگ دیگران آیین جوانمردی نیست. اگر بسیار رحمتان آمد، دلتان سوخت، یک کف دعا در حقشان ببخشید، کفایت است. شاعر خوب ما، معلم عزیز اسماعیل ظریفی، در صحیفه خویش نوشته است یک زمان پدر و مادر به 4 سوی می دویدند تا که به درد خویش شفا یابند، صاحب فرزند شوند. آفریدگار این نعمت را به آنها ارزانی داشت، صاحب فرزند شدند. به امید به او دمیربیگ نام نهادند. دلشان در هر قدمانیش می لرزید. برای او جانشان را دریغ نمی داشتند. از فرزند یگانه شان امیدی زیاد داشتند، ولی این فرزند امروز عروس نازنینش و زد طفل دوست رویش را به اختیار این غمزدگان سپرد و خود در سن 33 سالگی در آسمان بیکنار تقدیر ناپدید شد. و معلمه عزیز ما هورینیسا علیزاده در صحیفه خویش پس از خواندن این پست نوشتند امروز تمام جمهوری برای دمیربیگ میگیرید. صدها پست در صحیفه های مردمی تمام مناطق با نوهای وادادرم و بلبل ناکام وطن مرثیه خوانی دارند. دمیربیگ هیچگاه تنها نبود و امروز از او دیده سرقومتر کس نیست. 5 ساعت باز من صدها نوشته را خواندم و صدها بار غم شریکی کردم، زیرا جگرم خون است برای جوانی او. او فرزند این ملت است که با صدای مخملینش در قلب میلیون ها جا گرفته. پس ما در قطار مادر او غم شریکیم و دلخون. دمیربیگ ناکام و جوانمرگ امروز پسر ملت است که برای آخرت با قلب های خونشار گسیلش میکند. شاعره گرامی ما ثریا حکیم و می نویسد آغاز ماه ینور بود. دمیربیگ با پیشنهاد همکاری زنگ زد و گفت در فیسبوکتان غزلی گفتا که پریسا تو عجب شوخ و بلاد را خواندم، میخواهم با همین شیوه یک سرود خوانم. آهنگشم تیار، فقط به همین مانند ترانه نوشتم لازم. همین طریق همکاری آغاز شد و متن سرود هم آماده. هنگامی کار احساس کردم که دمیربیگ معنی شناس است، زیاد کار میکند و عاشق کسب خویش است. متن سرود تیار شد و آمادگی ثبتش را داشت. سرودی با مزه چه می شود؟ گفته خوشحال بود.
اما هزار افسوس شب 3 فوریه خواهش کرد که در موضوع پدر ترانه آماده کنم و گفت آهنگ را با واتساپ شما میفرستم معلمه. حرفای دلم همش درباره پدر در همه جا نوشتم. همین گپ‌های مرا شعر خوب کنید. فقط تیزتر میخواهم ثبت کنم. این حرفای او حالا هم در گوشم صدا میدهد. دمیربیگ با واتساپ ثریا حکیم و عیناً همین حرفای زیر را نوشته روان کرده بود. قبلگاه هم جان من دوام نام تو باشم دادا جانم. بودن تو برایم دولت است. تو هستی که به یگان کس محتاجی ندارم. به همه مشکلیم مشکل برارم دادا جان. فیض و برکت ما تو هستی. تو هستی که من به کسی را حس نمی کنم. همیشه سلامت باشی دادا جانم. از خدا شکر میگویم که تو باشی بس. با مادر جانم همراز باشی بس. کمی دیگر مانده است به آرزوهام رسیدن و این آرزوی درینه آرزوی هر دوی ماست. دولت پیری دیده با مادر جان نبیره های لذتش چشیده. اگر در راه درمانم راهنمای من دادا جانم. زندگی رنگین با تو ناز پرورم. با دعای تو به قله های امیدم رسم. چقدر دوست می‌دارم تو را دادا جانم. در بچگیم کاری تو کرده را تکرار میکردم. اینقدر مهربانی میدیدم از تو. امروز دوام دهنده کاری تو هستم. من سرت را خم نخواهم کرد. نام عزیزی تو را جاوید خواهم کرد. نفسی من، جهان من، تپش دل تو تپش دل من. مهربانی اپا جانم، مادر جانم. محض این حرفا را، احساس دلش را، محبتش را نسبت پدر عزیزش خود دمیربیگ بار آخران به ثریا حکیم و فرستاده تا ثریا بانو از این حرفا شعر آماده کند. شعر هم آماده شد و مصرع اولش با نام آفتاب هستی برایم آغاز می شد. اما هنرمند اصیل و پر از عشق زندگی از میان رفت و این سرود ناتمام. یادت بخیر دمیربیگ.